اگه فکر میکنی که امروز روز فقط مردهان که بهترین مشاغل و رهبری کشورها رو در اختیار دارن، سخت در اشتباهی. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا با قدرتمندترین زن جهان و جایگاهش آشنا بشی. شماره 5 تیلور سویفت. تیلور آلیسون سویفت، خواننده و ترانه‌سرای آمریکایی، از بزرگترین ترانه‌سراها و مدافع حقوق هنرمندان و توانمندسازی زنانه. تیلور سویفت با فروش بیش از 200 میلیون نسخه از آثارش تا سال 2019 یکی از پرفروشترین موسیقیدانان جهانه. او اولین میلیاردریه که موسیقی منبع اصلی درآمدشه. سویفت به عنوان شخص سال 2023 از سوی مجله تایمز برگزیده و معرفی شده. اون 5مین زن قدرتمند جهانه که با درآمد 85 میلیون دلاری از تور جهانی خودش در سن 33 سالگی دست پیدا کرده. 14 جایزه گرمی، جایزه امی، 40 جایزه موسیقی آمریکا و 40 جایزه موسیقی بیلبورد و 23 جایزه موسیقی ویدیویی MTV و از بهترین اجرا کنندگان و سرگرمی سازهای موسیقی. شماره 4 جورجیا ملونی، از سیاستمداران ایتالیایی که به عنوان نخست وزیر ایتالیا خدمت میکنه و نخستین زنیه که به این مقام رسیده. رهبر حزب برادران ایتالیا و وزیر جوانان ایتالیا در دولت سیلویو برلوسکونی بوده. جورجیا وقتی در یک سخنرانی میخواست خودش رو معرفی کنه گفت من جورجیا هستم، یک زنم، یک مادرم، ایتالیاییم و یک مسیحی. اون علیرغم این که اعتقادات مسیحی کاتولیکی داره و حمایت میکنه از ارزش‌های خانوادگی سنتی، اما از ازدواج نکردن با پدر فرزندش هم دفاع کرده. اهداف و سیاست‌های او اینگونه بیان میشه: آری به خانواده‌های مرسوم، نه به دگرباشان جنسی یا همون LGBT، آری به هویت جنسی، نه به ایدئولوژی جنسیت، نه به خشونت اسلامی، آری به امنیت مرزها و نه به مهاجرت بی‌رویه. جورجیا از مهر 1401 نخست وزیر ایتالیا. شماره 3 کامالا هریس، معاون رئیس جمهور آمریکا. کامالا یک سیاستمدار و وکیل آمریکایی و معاون 49مین رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا جو بایدنه. اون بالاترین مقام زن در تاریخ ایالات متحده است. از سال 2011 تا 2017 دادستان کل کالیفرنیا و از 2017 تا 2021 سناتور ایالات متحده از کالیفرنیا بوده. کامالا هریس دومین زن سیاه‌پوسته که به سنا راه پیدا کرده. مادرش زیست شناس و از محققان برجسته سرطان پستانه. اصالت مادرش هندیه که برای تحصیل به آمریکا رفته بوده و پدرش استاد اقتصاد در دانشگاه استنفورد. تحصیلات کامالا: اون فارغ التحصیل رشته علوم سیاسی و اقتصاد دانشگاه هاروارد و بعدها در رشته حقوق ادامه تحصیل داده و دکترای حقوق از دانشگاه کالیفرنیا داره. اون دادستان کل سان فرانسیسکو و دادستان کل کالیفرنیا، عضویت در سنای آمریکا و در آخر معاونت ریاست جمهوری آمریکا رو بر عهده داشته. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو راضی بودی لایک کن و بدون برای موفقیت و ثروت باید سقف‌های ذهنی تو ارتقا بدی. پس با سابسکرایب کردن این کانال بدون که در راه رسیدن به هدف تصویرسازی درست رو انجام میدی. بریم برای 2 شماره برتر این مجموعه و معرفی قدرتمندترین زنان جهان. شماره 2 کریستین لاگارد، رئیس بانک مرکزی اروپا. کریستین حقوقدان فرانسوی و وزیر اقتصاد و دارایی پیشین فرانسه و رئیس پیشین صندوق بین المللی پوله که اکنون سرپرست بانک مرکزی اروپا است. در نوجوانی عضو تیم ملی شنای فرانسه بوده و در رشته علوم سیاسی از دانشگاه‌های آمریکا فارغ التحصیل شده. گیاهخواره و لب به الکل نمیزنه. سرگرمی‌هاش باغبونی، شنا و غواصیه. پیشینه کاری او در دوره وزیر تجارت و صنعت بوده و بعد در دوره نخست وزیری فرانسوا فیون وزیر کشاورزی بوده. در زمان ریاست جمهوری سارکوزی وزیر اقتصاد و دارایی فرانسه بوده که نخستین زن در این سمت
در دولت‌های G8 بوده. اون از سیاستمداران برجسته فرانسویه و اولین زنی که عنوان ریاست صندوق بین‌المللی پول رو بر عهده داره. و اما شماره 1 این مجموعه، اورسولا فون در لاین، رئیس کمیسیون اروپا. مجله فوربس برای دومین سال متوالی اورسولا فون در لاین رو به عنوان قدرتمندترین زن جهان انتخاب کرده. این سیاستمدار آلمانی که سال 2019 سمت ریاست کمیسیون اروپا رو به عهده گرفته، بالاتر از کریستیان لاگارد و دیگران قرار داره. فوربس در مورد انتخاب فون در لاین 65 ساله میگه اون اولین زنیه که در این نقش خدمت میکنه و مسئول وضع قوانینیه که بیش از 450 میلیون اروپایی رو تحت تأثیر قرار میده. اورسولا و همسرش هایکو فون در لاین هر دو از خانواده‌های اشرافزاده پادشاهی ساکسون ها هستند. اون در بلژیک بزرگ شده و زبانهای انگلیسی و فرانسوی رو مثل آلمانی که زبون مادریشه تسلط کامل داره. مدرک تخصصی پزشکی داره و در رشته اقتصاد از 3 دانشگاه و مدرسه فارغ التحصیل شده. سمت‌هایی که تاکنون داشته: وزیر امور اجتماعی و زنان و بهداشت، وزیر امور خانواده و سالمندان، زنان و جوانان، وزیر کار و اولین زن به عنوان وزیر دفاع فدرال آلمان بوده. در 2 دوره معاون رئیس جمهور بوده و در آخر به عنوان رئیس کمیسیون اروپا انتخاب شده. در زمان وزارت دفاعی او روابط آلمان و اسرائیل بسیار حسنه بوده، تا حدی که بنیامین نتانیاهو اون رو دوست اسرائیل نامیده. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.